آقا مکانیک ها چجوری ابیابی میکنن؟ هر مکانیکی به دنیا اومده بلد نبوده که از اول ابیابی رو یاد گرفته. مخصوصا ماشینی که خاموشه میخوای روشنش کنی 0 تا 100. به خدا قسم چیزی که خودم بلدم داخل ویدیو میذارم ببینی عشق کنی، مخصوصا روشن شدن و قطعات جای دیگر رو. پس اون 60 پایین ویدیو رو بکوب، لایک ویدیو رو، بریم سر وقتش. بسم الله الرحمن الرحیم. درودی بیکران به تمامی رفقای گل شاک همی براریا. آقای ماشین خودم وقتی رفتم از کربلا اومدم الان داره بد روشنی میکنه. یه چیزی واقعیت. ببین چند روزی بود من نمیرسیدم، حقیقتا 1 هفته بود نمیرسیدم، ماشین بد روشنی میکرد. حالا همین که داره بد روشنی میکنه من خودم تشخیص دادم از چیه. همین که داره بد روشنی میکنه چجوری خودت اسی ای بیابی کردی؟ خدا وکیل خیلی ساده است. اول میریم سراغ پمپ بنزین. اینجا بیا گزینه 1. اگه زوم لازم بود شما زوم میزنی آقای سردی. پمپ بنزین. آقا میخوای چجوری تشخیص بدی پمپ بنزین ماشینت؟ دیگه عمری نداره، به قول ما عمرش کوتاه شده. ببین شما خب وقتی تو جاده هستی به قول ما سگیوار میگازونیش، پات تام خرطناق گذاشتی رو پدال گاز، همینجوری میگازونی، کم نمیاره. وقتی هم داغ میشه اصلا کم نمیاره. ماشین من چی بود؟ علائمی که بد روشنی میکرد ماشین من وقتی که سرده یه نیشه سرد روشن میشد، وقتی گرم میشد روشن نمیشد. حالا ببین من اینو چجوری ایبیابی کردم. پمپ بنزین ماشینت هم اگه میخوای بفهمی نگاه اینجا رو دقت کن. بیا اینجا میخوای زوم بزنی، زوم هم نزن، فقط نشون بده. نگاه این شیلنگ بنزینه. خب این شیلنگ بنزینه شما میکشیش. خب نگاه 1 ثانیه فقط همینجا رو بگی، داره بنزین میریزه، همونجا رو بگی. میخوای ببینی پمپ بنزین کار میکنه یا نه. حالا بنزین اومد. خب دقت کردین صدا منو بگیر. حالا صدای پمپ بنزین اومد یعنی پمپ بنزین ماشینم سالمه. نرو تق 1.500 بده 1 پمپ بنزین عوض کن. گرفتی چی گفتم؟ حالا بعضی وقتا میبینی پمپ بنزین صداش نمیاد، ای بابا پمپ بنزین سوخته. اونجا هم نباید پمپ بنزین عوض کنی، شیلنگو جا بزنیم که یادمون نره رو هوا، اونا خوش میشه. اینجا رل دوبل کارش چیه؟ کارش اینه که اگه کارش اینه که یک برق پمپو میرسونه. نگاه من رو قطع کردم. خب اصلا نمیخواد زوم کنی، همینجوری نگاه کنی. میخوام استارت بزنم. عمرن اگه ماشین روشن بشه من همینجا خودمو میندازم تو چاله. اگه ماشین روشن شد رل دوبل برق پمپ قطع. نگاه کن. پس اگر رل دوبل ماشینتون خراب شد، اگه ماشینتون پمپ بنزینش کار نمیکرد، اول رل دوبل رو چک کنید. یه دونه رل دوبل باید داخل ماشینت باشه. بیا جلو اینجا دستمو بگیر. پراید تیبا، البته تیبا رله شده، پراید و پژو اینا همه رل دوبل داره. پس اگه رل دوبلت هم درست بود میری سراغ فیوزا. یه گوگل سرچ بزن فیوزا، هم بزن استیتلا پرقدرت بالا تو خدا میاد بالا. پس میریم گزینه 2. گزینه 2 شاید ماشینت اسی واشر زده. اینجا رو نگاه کن. 2 واشر سرسیلند. این خودش تشخیص ایبیابی واشر سرسیلند هم است. قبل اینکه ویدیو رو بگیری من 4 تاشم رو باز کردم. 4 تاشم رو باز میکنی. خب ماشینت قبل اینکه روشن کرده باشی از دیشب، ببین دارم میگم قبل اینکه روشن کرده باشی، نباید ماشین رو روشن کرده باشی ها. ببخشید من اومدم هم 4 تا شمع رو باز کردم. به لطف خدای مهربان 4 تا شمع تمیز، شمع چخچقی، نه زنگ زده. اگه من شمع رو باز کردم، ببین من الان یکی رو باز میکنم. بیا میخوای تست کنی که ماشین شاید واشر زده. ببین منو بگیر. وقتی فکر میکنی ماشین واشر زده میای 4 تا شمع رو باز میکنی. اگه سر 4 تا شمع زنگ زده بود یعنی آب رد میکنه سر پیستون، ماشین واشر زده. اگه تمیز بود دیگه ماشین واشر نزده، برو مرحله بعدی. فهمیدی شد؟ من 4 تا شمع باز کردم دیدم 4 تا شمع تمیزه. خب گذاشتم سر جاش، از واشر رد شدم. بعدم در رادیاتو باز کردم.
اینجا نگاه کن چقدر تمیزه، بگو ماشاءالله، هزار ماشاءالله. و اینکه رفقا نگاه کنید این درب رادیاتو میبینید، میگه اگه آگاهی نداری درب رادیاتو گرفتی، آگاهی نداری این داغه، برو اول مطالعه کن بعد در رادیاتو باز کن. آی از این ور به من واشر میزنه، از اون ور به من همه چرت و پرت. بیا من برعکس میبندم، بیا یه جلو یه جلو، بیا این برعکس. اوکی پس چی شد؟ پمپ بنزین رو چک کردیم، واشر سرسد هم چک کردیم، اوکیه. میریم مرحله بعدی. گزینه 3 برق ماشینه. ببین ماشین من روشن میشه ولی بد روشنی میکنه در زمانی که گرمه. دقت کردین؟ این علائمی که داره بهتون میگم خب میتونه کاری بکنه که ماشین شما هم دیگه روشن نشه. داره همزمان دو تا گزینه رو بهت میگم. گزینه 3 رو فقط برق ماشینته، کویل. آقا ببین اصلا ماشین برق کویلش میزون است یا نه؟ حالا اینو چجوری میخوای امتحان کنی؟ یکم برای شما سخته رفقا. ببین یه کویل رو میکشی، یعنی یه وایر رو میکشی، از اینجا نگاه کن، نمیخواد زوم کنی، فقط ازم دور بگیر. از اینجا یه دونه وایر رو میکشی. خب این تکنیک رفقا مکانیکی، همونجا رو بگیر، یه دونه پیچگوشی حالا با کوچیک‌تر میندازی داخلش، یکی میگه استارت بزنه. وقتی استارت میزنه اینجا برق شما میبینی، پس کویل میزونه. اوکی. من از برق ماشینم خاطرم جمع رفقا، کویل نو کردم. دقت میکنید؟ من خودم امروز ایبیابی کردم، برق ماشین اوکی، برق ماشین اوکی. بریم گزینه 4. گزینه 4 سنسور دور موتور. سنسور دور موتور اگه خراب بشه به هیچ وجه من الوجوه ماشین شما روشن نمیشه، فقط مگه که خدا دستور بده اون ماشین روشن بشه. کار این چیه؟ موقعیت میلنگو میرسونه به ایسیو. کجا ماشین هست؟ بیا اینجا، همونجا رو بگی قشنگ. بیا روی سنسور دور موتور بلدی کجا دیگه، همین سه دیگه، این پایین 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 پایین، اینجا اینجا. ای والله احسن، اینجا دیگه قرار داره. اگه ماشین شما به هیچ وجه روشن نمیشه، خب ماشین شما اول باید مینی پمپ بنزین کار میکنه، بعضی وقتا کار نمیکنه، حواستون باشه. سنسور دور موتور رو چک کن. بریم گزینه 5. و اما گزینه 5 آقا تا اینجا ویدیو بودی همون 60 پایین ویدیو رو بزن بفرست برای اونایی که عشق ماشین دارن. گزینه 5 چیه؟ میزان نبودن تایم یا نامیزون بودن تایم. ما هم میگیم تایمش یاره میزون نیه، اونجوری میگه. خب بیا اینجا نگاه. آقا این تصمیم تایم رو من خودم عوض کردم این تصمیم تایم خودمه. نگاه از این قابای نگاه کنید، تایم دیوانه مشتی عالی. من از تایم خیالم راحته. برگرد حالا منو بگیر، من از تایم خیالم راحته. اگه ماشین تو کلا بد روشنی میکنه در همه مواقع، شما اونجا باید بری سر وقت تایم. گرفتی؟ پس بکن لایک پایین میدونی چی کلمه چنیک. بریم گزینه بعدی. و اما گزینه 6 که ماشین من به خاطر همون بد روشنی میکنه، خرابی فشنگی آب. از کجا تشخیصش دادم؟ خیلی بالا. چجوری ایسی تشخیص دادی؟ ببین ماشین من وقتی که سرده به نیش استارت روشن میشه، وقتی که گرم میشه بد روشنی میکنه. پمپ بنزینم سالمه، مطمئنم خودم. واشر سرسیلند رو تست کردم، شما رو باز کردم اوکیه، برق ماشین اوکیه، دور موتور سنسور دور موتور تمیز اوکیه، حتی یه دونه تستی هم انداختم اوکیه، تصمیم تایم ماشینم اوکیه. اگه نگاه اینا رو شما میتونید جدا جدا تشخیص بدی. بعد میری سر وقت فشنگی آب. فشنگی آب وقتی که رفقا خراب میشه اطلاعات رو غلط میدی به ایسیو و اینجاست که ماشین شما بد روشنی میکنه. من اومدم خرطومی هواکش رو باز کردم، خب کلا اومدم چکش کردم، دیدم بله سولفاته هم زده، فاتحش خونده شده و اینکه این چند روزه که داره اذیت میکنه ما رو. من پیگیر نبودم، گفتم یه ویدیو هم بگیریم. فشنگی آب رفقا وقتی خراب میشه، ماشین شما وقتی گرم میشه چیزی میشه؟ بعضیا برعکس میشه. طرف میگه داداش من ماشینم، اینجا رو خوب گوش کن، خیلی مهمه، اینجا یکم برعکس داره. طرف میگه من یه جا بشینم که گیج نشین، بیا اینور شما، چون خیلی مهمه.
با دقت گوش کن. طرف میگه ماشین من وقتی که سرده با نیش استارت روشن میشه، وقتی که گرمه رفقا دیگه روشن نمیشه. این علامه ماشین من داشت. بعضیا میان میگن که وقتی ماشین من سرده با نیش استارت روشن نمیشه، باید 3-4 تا استارت بزنم. وقتی گرم میشه با نیش استارت روشن میشه. این مال فشنگی آبه. شما باید فشنگی آب عوض کنید که طرف واسه ما 200 شیشه انداخته. اگه بتونم هوزینگ رو باز کنم براتون آموزش رو بگیرم که خیلی سخته، یعنی باید همه باز شه. اگه بخوام خودم عوض کنم دست میدادم زیر یه آچار میدادم بازش میکنم. پس علائم فشنگی خرابی آب اینه رفقا. من اینجوری تشخیصش دادم. اونی که نشانگر پشت چیزه اونو نمیگم پشت دمایه. اونی که اطلاعات میده به فن و فنها روشن میشه اینو بگم. شما پس ماشینت گزینه 6 از همه مهمتره فشنگی آب. و یک نکته مهم، بسیار مهم وجود داره که خیلی ها بهش دقت نمی کنن. آقا لهجه خودمو بهتون بگم، اصلا برشا پشمه اینجوری بهتون بگم. آقا این فشنگیه، من برمیگردم دیگه اینجا. این فشنگی مثلا مال آریسانه، خب این مال آریسانه مثلا نیست، مال آریسانه. وقتی مال آریسان سبز بگیر، سبز بنداز. وقتی اون مشکی بنداز. حتما یه چیزی بوده که اینا رنگ بندی گذاشتن. حالا در بعضی مواقع اینا جوابه، یعنی تست کردیم جوابه، ولی هر چیزی مثل خودش بندازی بهتره. مثلا واسه رو آب مدل 86 ما بیای سبز و آبی هم بندازی فرق نداره. بعضی جاها اصولی جوابه و بعضی جاها اصولی هم نباشه بازم جوابه و شما باید اینا رو در هر مواقع خودش رعایت کنی. فهمیدی چی گفتم؟ چاکر امی براریا. پس فشنگی آب رفقا خیلی مهمه. من یه 206 تهیه میکنم، یعنی اینجا قرار داره. اسی نگفتی فشنگی آب کجا قرار داره؟ اینجا قرار داره داداش. بیا نگاه کن. از این پشت از اونجا نمیتونی بگیری، از اینجا بگیری، از اینجا. نگاه دستمو نگاه کنید. نگاه این نشانگره. خب یکی پایینی که شما نمیتونی ببینیش، بزن رو زوم بشه. یکی پایینی که شما نمیتونی ببینیش مال فشنگی آبه. فقط باید یه فشنگی آب عوض کنی و تموم. شما اینا رو میتونی به راحتی تشخیص بدی. کوملت هم اگه خراب باشه وایر رو میکشی استارت میزنی برق نمیاد، کومل خراب. به همین سادگی. یعنی به قول ما خراسانی‌ها نه حاجی شلوپستون بشه اینا رو یاد بره. یعنی میگم اینا رو باید یاد داشته باشن. اینا چیزی نیست. اینا مکانیکا اینجوری ماشینا رو روشن میکنن. دیگه گوش کن با دقت. آقا ماشین روشن نمیشه، اولی کاری که میکنم من چیه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تو دل خودم میگم خدایا ما نوکرت، کمک کنم اینو روشن کنیم. اینجوری میگم. اولی که کلا این چیز فردیه. سری میام رو ماشین، سویچو باز کن. سویچو باز میکنه، میبینم صدا پمپ نمیاد. بعد اصلا میبینم بنزین داره یا نداره. ریل دوم رو چک میکنم، بعد میرم سر وقت دیگه‌اش. این خیلی مهمه. استطلاع مکانیک.